دوستان سلام، به کانال کارنکام خوش اومدید. امروز میخوایم نحوه باز و بست کامل و سرویس فنوید سینک دستگاه لنوو مدل جی 580 رو بهتون نشون بدیم. بعد از اینکه پیچ‌های زیر دستگاه رو باز کردیم و در پشت رو برداشتیم، هارد و درایو رو در میاریم و بعدش هم با احتیاط کانکتورهای وای فای رو جدا میکنیم. تقریبا هرچی پیچ زیر دستگاه میبینید باید باز بشه، چون یکی دو تاش هم مربوط میشه به کیبورد. برای اینکه بتونیم کیبورد رو از سمت قاب سی دستگاه جدا بکنیم بایستی این پیچا رو حتما باز کنیم. چند تا فلت زیر کیبورد رو هم که مربوط میشه به سویچ پاور و چراغ‌های LED و تاچ پد، اینا رو هم باید باز کنیم. با پنس این کار میکنیم که فلت آسیب نبینه. بعد هم که قاب سی رو برداشتیم، باقی فلت ها و سوکت ها و کانکتورها رو آزاد میکنیم تا بتونیم مادربرد رو در بیاریم. سوکت کابل پاور این دستگاه یه خورده سفته. موقع جدا کردن این سوکت از مادربرد، برد رو در پوزیشنی قرار بدید که اگر بخواید فشار زیادی وارد بکنید برای جدا کردن این سوکت، اون وقت برد تاب بر نداره.
دقت کنید که موقع باز کردن پیچ های هیت سینک دستگاه اگر طبق شماره هایی که روش نوشته باز و بسته بکنید این پیچ ها رو خیلی بهتره. همونطورم که قبلا اشاره کردیم بهترین وسیله‌ای که بشه باهاش سوکت‌ها و کانکتورها و فلت‌ها رو به مادربرد جا زد همین پنس سرکش هستش که در این صورت تقریبا آسیبی به این فلت‌ها و کانکتورها وارد نمیشه. یه توضیح در مورد مشخصات فنی این دستگاه خدمتتون عرض کنم. تولید این دستگاه به سال 2012 برمیگرده و پروسسور دستگاه اینتل و AMD هستش با کور چیپست اینتل HM76 یا HM75. CPU سندی بریج هستش، چیپست گرافیکش انویدیا N13P هستش و دیسپلیش هم 15.6 اینچ هستش، یعنی 15.6 اینچ با رزولوشن 1366 در 768. دو تا اسلات رم DDR3 داره و هاردش هم 2.5 اینچ با ضخامت 9.5 میلیمتر که هاردهای استاندارد لپتاپی هستن. دو تا پورت USB 3 و دو تا پورت USB 2 داره و جک صدا و میکروفون و پورت HDMI و اپتیکال درایوش هم میتونه بلوری باشه. این دستگاه قدیمی محسوب میشه از سال 2012 تا الان و برای اینکه کاراییش رو بخواد حفظ بکنه خیلی خوبه که رم و هارد دستگاه رو ارتقا بدیم. دو تا ماژول 4 گیگ رم که مجموع مموری دستگاه رو به 8 گیگابایت برسونه و یه هارد SSD 512 یا 1 ترابایت ایدئال ترین آپگریدیه که بعد از 8 سال یا 9 سال میتونه برای این دستگاه باشه و کارایی این دستگاه رو بسیار بالا میبره. البته تو بعضی از زیر مدل های این دستگاه هم ممکنه رم رو بشه تا 16 گیگابایت ارتقا داد. دوستان عزیز، سرویس و ارتقاء هارد این دستگاه انجام شد. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. اگر اینطور بوده لایک این ویدیو فراموشتون نشه. ضمناً کانال کارنکام رو سابسکرایب بفرمایید. ما تقریبا هر روز ویدیوهای جدید آموزشی میگذاریم. در ادامه هم برای مشاهده بیشتر میتونید یکی از این دوتا ویدیو رو انتخاب کنید و تماشا بفرمایید. به امید دیدار.